به نام خدا. مهدی صمدی هستم، تحلیلگر و تریدر سیستم معاملاتی ایچیموکو. با جلسه ششم استراتژی سطوح ولید در خدمت دوستان هستیم. در جلسات اول و دوم استراتژی ما خدمت دوستان کلیت استراتژی رو عرض کردیم و اومدیم در جلسات بعدی نکات و جزئیات رو به این استراتژی اضافه کردیم. در جلسه اول خدمت دوستان مفصل در مورد تشخیص سطوح ولید در تایم بالا و پایین با چرخش اسپن بی و زده شدن های و لو 52 دوره مفصل توضیح داده شد. در جلسه دوم به نقطه ورود اشاره کردیم و گفتیم که نقطه ورود استراتژی میتونه با چرخش تنکانسن و همچنین چرخش اسپن بی باشه و دو تا حالت کلی رو عرض کردیم برای نقطه ورود خدمت دوستان. در جلسات بعد اومدیم نکات و جزئیات رو به این استراتژی اضافه کردیم و در مورد با چرخش های معتبر خدمت دوستان عرض کردیم. گفتیم که چرخشی که در اثر شکست های و لو باکس 9 دوره 26 یا 50 دوره باشه، اون چرخش برای ما یک چرخش معتبر هستش و چرخشی که در اثر از دست دادن یا جابجایی های و لو باشه، اون چرخش برای ما معتبر نیست. همچنین اومدیم اشاره کردیم که در کنار سطوح ولید ما میتونیم تاییدی هایی هم داشته باشیم که به کوموهای جامانده و چرخش های همزمانی یا رودکراس های اشاره کردیم در کنار سطوح ولید که میتونه تاییدی های در کنار سطوح ولید برای ما باشه. در این جلسه ششم هستش، میخوایم در مورد با مفهوم شکست و برگشت ها از سطوح ولید خدمت دوستان مطلب رو بیان کنیم. ما شکست ها و برگشت ها رو در این استراتژی با حرکت تنکانسن در نظر میگیریم. یعنی وقتی سطح ولیدی برای ما میخواد شکسته بشه در تایم خودش، ما مبنامون شکست با تنکانسن نه کندل پرایسی. حالا شکست های سطوح ولید رو باید دقیقاً در تایم خودش بررسی کنیم. بر فرض مثال ما اگه تایم بالامون تایم 4 ساعته هستش، باید با تنکانسن تایم خودش ما شکست سطح ولید تایم 4 ساعت یا تایم بالا رو بگیریم. یا اگه سطح ولیدمون تایم پایین یا 1 ساعته هستش، ما باید با تنکانسن تایم خودش تایید شکست بگیریم. خب حالا ما 2-3 حالت میتونیم با تنکانسنمون تایید بگیریم. یکی بحث همین تایید شکست ها هستش که از سطوح ولید انجام میشه و بحث بعدی یا حالت دوم میتونه بحث پولبک ها باشه. پولبک هایی که ما زده میشه و همچنین برگشت هایی که از سطوح ولید انجام میشه، ما میتونیم با تنکانسن این تاییدی ها رو داشته باشیم. خب میریم حالت اول که همون حالت شکست سطوح ولید هستش، یعنی تایید شکست سطوح ولید با حرکت تنکانسن یا چرخش تنکانسن رو توضیح میدیم و حالتهای بعدی رو در ادامه خدمت دوستان اونا هم توضیح داده میشه. خب اینجا به عنوان مثال روی چارت اگه دوستان دقت کنن، این حرکت که انجام شده و تنکانسن اومده سطح ولید تایم بالا که میشه اینجا تایم 4 ساعته ما رو شکسته تو این نقطه. ما اگه بیایم یک باکس 9 دوره از این حالتی که تنکانسن به سمت بالا حرکت کرده و یک فلتی تشکیل داده، اینجا یه باکس 9 دوره اگه بکشیم و بررسی کنیم ببینیم این حرکت به سمت بالای تنکانسن به چه صورت بوده، مشاهده میکنیم که در کندل بعد این حرکت به سمت بالای تنکانسن در اثر زده شدن های 9 دوره اینجا برای ما بوده. مشخصه های 9 دوره ما با این حرکت تنکانسن تایید شکسته شده در حقیقت و این شکست سطح ولید با حرکت تنکانسن برای ما تایید شده. عرض کردیم ما شکست سطوح ولید رو با تنکانسن تاییدیه میگیریم نه با کندل پرایسی. خب سطح ولیدی که
برای بار اول شکسته میشه توسط تنکانسن، یعنی های و لو 9 دوره زده میشه در اون حرکت تنکانسن. وقتی که بار اول توسط تنکانسن شکسته میشه، نصف اعتبار اون سطح ولید از دست میره و وقتی برای بار دوم تنکانسن میاد اون سطح رو میشکنه، یعنی یک شکست معتبر داره، اون سطح در حقیقت اعتبارش برای ما مصرف میشه و میشه بگیم بی اعتبار شده و میتونیم اونو دیگه در نظر نگیریم، چون در برخورد بعدی کندل به اون سطح میتونیم اصلا واکنشی نداشته باشه کندل نسبت به اون سطح، چون دو بار تنکانسن اون سطح ولید رو برای ما در حقیقت شکسته و اعتبار اون سطح ولید مصرف شده. خب بریم مثالهای دیگه روی چارت رو بررسی کنیم تا این موضوع شکست سطوح ولید توسط تنکانسن برای دوستان مشخص بشه. خب اینجا دقت کنید دوستان، ما یه سطح ولیدی داریم در محدوده 52-136، این سطح ولیدمون که تو تایم 4 ساعته هستش. کندل هامون اگه دقت کنید اومده و شادوهای ما زدیم، حتی بعضی جاها کندل اومده، حالا از دید پرایسی بخوایم نگاه کنیم، اومده تمام بادی کندل بالای این سطح ولید برای ما کلوز شده، بسته شده، ولی تنکانسن این حرکت کندل رو تایید نکرده. دقت کنید، کندل اومده ولی تنکانسن حرکت های کندل رو تایید نکرده. تنکانسن برای ما تاییدی از شکست سطح ولید اینجا برای ما نداده. مشاهده میکنید با اینکه کندل اومده و بعضی جاها رو شادو زده، بعضی جاها حتی بادی بالای سطح ولید ما کلوز شده، ولی همچنان تنکانسن زیر سطح ولید بوده و تاییدیه شکست توسط تنکانسن صادر نشده. در نتیجه ما با این شکست تنکانسن میتونیم این حرکت های فیک کندل پرایسی رو فیلتر کنیم. اینجا تنکانسن برای ما هیچ تاییدیه‌ای از شکست سطح ولید نداده، حتی اینجا که اومده یه دونه شادو زده، یک کندل با مومنتوم قوی اینجا زده، ولی همچنان تنکانسن اگه دقت کنید اینجا این حرکت رو برای ما تایید نکرده. اینجا اگه ما قیمت رو خاموش کنیم مشاهده میکنید، ببین تنکانسن یه نوکی زده ولی این شکست برای ما تایید نشده. عرض کردیم موقعی شکست تایید میشه که تنکانسن بیاد بالای سطح ولید و حرکتش در اثر زده شدن های و لو 9 دوره باشه. این حالتی که میاد یه نوکی میزنه این برای ما شکست نیست، نوک میزنه برمیگرده. اینجا ما انتظار داشتیم تنکانسن بیاد یه فلت بشه، بعد از فلت بیاد یه های 9 دوره بالاتری بزنه، اونجا میگفتیم که شکست سطح ولید توسط تنکانسن برای ما تاییده، ولی اینجا این شکست برای ما تایید نیست. پس شکستی برای ما تاییده که وقتی که تنکانسن به سمت بالا حرکت میکنه، این حرکت به سمت بالای تنکانسن در اثر زده شدن های 9 دوره باشه، یعنی بیاد این بالاییش همراه کندل با شکست های 9 دوره باشه. حالا بعضی موقع تنکانسن ما به سمت بالا حرکت میکنه، ولی این حرکت به سمت بالای تنکانسن ما در اثر حالا زده شدن های 9 دوره نیست. خب اینجا باید صبر کنیم یه فلت بالای سطح ولید تشکیل بشه به این صورت، و وقتی که میره به سمت بالا بعد از فلت و های 9 دوره زده میشه، اینجا دیگه شکست برای ما تایید میشه. این حرکت هایی که به این صورت میاد و بر میگرده اینا برای ما شکست حساب نمیشه. شکستی برای ما معتبره که تنکانسن همراه کندل بیاد، بر فرض مثال اینجا یک های 9 دوره بالاتری برای ما بزنه، یا اگر حرکت به سمت بالای تنکانسن در اثر دست دادن لو باشه یا جابجایی لو باشه، بعدش که فلت میشه بالای سطح ولید بیاد بعد از فلت یه های بچرخه و یک های 9 دوره بالاتری بزنه. اینجا شکست برای ما مورد قبوله. شکستی که به این صورت باشه و بیاد یه تیزی بزنه، یه نوکی بزنه و برگرده، این برای ما شکست توسط تنکانسن حساب نمیشه. این نکته رو حتما دقت داشته باشید چون نکته خیلی مهمیه و شکست ها
با تنکانسن از سطح ولید برای ما خیلی مهمه، چون شما میتونید با این شکست‌های معتبری که تنکانسن از سطح ولید میده در حقیقت بیاید شکست‌های و حرکت‌های فیک کندل پرایسی رو فیلتر کنید. خب بریم روی چارت و مثال‌های دیگر رو پیدا کنیم که این موضوع شکست تنکانسن از سطح ولید مشخص‌تر بشه. ما خیلی جا میتونیم حرکت‌های یا شکست‌های فیک کندلی رو با این شکست‌های تنکانسن فیلتر کنیم، یعنی ما رو از قرار گرفتن در جهت اشتباه در حقیقت اطلاع بده و مطلع کنه این حرکت‌های تنکانسن از سطح ولید. خب اینجا دقت کنید دوستان، اینجا دقت کنید، یک مثال خوبی ما اینجا داریم. خب این سطح ولید ما و این هم حرکت تنکانسن به سمت بالا. خب ما از جایی که چرخش داشته میایم باکس 9 دورمون رو میکشیم ببینیم مثلا این حرکتش به سمت بالا در ابتدا به چه صورت باشه. خب این حرکتش به سمت بالا اگه شما یه باکس بندازید اینجا، ما هایمون اینجا میشه، لویمون اینجا میشه. در ابتدا اگه مشاهده کنید کندل بعدش های بالاتر نمیزنه، لو از دست میدیم، یعنی این لویی که این کندل از دست داده میشه یا لویی که جابجا میشه. پس این حرکت به سمت بالای تنکانسن در ابتدا در اثر از دست دادن لو یا جابجایی لو بوده. پس ما نمیتونیم صرفا به این حرکت به سمت بالای تنکانسن به عنوان یک حرکت معتبر نگاه کنیم. وقتی میایم جلوتر و اینجا نقطه‌ای که شکست انجام میشه مجدد باکس 9 دورمون رو میکشیم و بررسی میکنیم. اینجا دقیقاً تو این نقطه مشاهده میکنیم که اینجا دیگه حرکت و شکستی که توسط تنکانسن از سطح ولید انجام شده در اثر زده شدن توسط این کندل. دقت کنید توسط این کندل میاد های 9 دوره زده میشه. پس این شکستی که اینجا انجام میشه توسط تنکانسن از سطح ولید برای ما یه شکست معتبره. چرا؟ چون در اثر زده شدن های 9 دوره بوده. اینجا لوی ما دست ندادیم، های 9 دوره، این حرکت به سمت بالای تنکانسن که اومده سطح ولید ما رو شکسته در اثر زده شدن های 9 دوره یا شکست های 9 دوره بوده. پس یک حرکت تنکانسن برای ما معتبر هستش و این شکستی هم که توسط تنکانسن از سطح ولید انجام میشه برای ما معتبر هستش. حالا ممکن بودش کندل پرایسی بیاد و حرکت داشته باشه بالای سطح ولی تنکانسن حرکت تایید نکنه. تا موقعی که تنکانسن شکست سطح ولید رو برای ما تایید نکنه ما اجازه نداریم که با حرکت کندل یا شکست های کندل تو این استراتژی وارد معامله بشیم. خب اینجا دوستان دقت کنید، ما عرض کردیم گفتیم ما با تنکانسن چندین تاییدیه میگیریم. یکی از تاییدیه ما همون شکست های سطوح ولید هستن. تاییدیه بعدی و تاییدیه مهم بعدی که میتونیم توسط تنکانسن بگیریم تاییدیه برگشت ها از سطوح ولید هستن. دقت کنید اینجا تنکانسن ما اومده بالای سطح ولیدمون چرخیده، کندلمون اومده به سطح ولیدمون واکنش نشون داده، تنکانسنمون اومده بالای سطح ولید تایم 4 سطح چرخیده و ما میتونستیم با این چرخش تنکانسن، این چرخشی که معتبر باشه در حقیقت، یعنی بیاد های 9 دوره بزن، نقطه‌ای که تنکانسن ما میچرخه، ما میخوایم ببینیم چرخش معتبره یا معتبر نیست. از نقطه‌ای که تنکانسن شما میچرخه یه باکس 9 دوره‌ای میکشید، یه باکس 9 دوره اینجا میکشید از نقطه‌ای که تنکانسن میچرخه. مشاهده میکنید که این حرکت به سمت بالای تنکانسن که اینجا یه هفتی زده بعدش در اثر چی بوده؟ در اثر زده شدن های 9 دوره بوده. مشخصه کاملا های 9 دوره ما اینجا زده شده، این های 9 دوره ما بوده دقیقاً که توسط این کندل زده شده. پس این چرخش یا هفتی تنکانسن به سمت بالا یه چرخش معتبر بوده. ما میتونستیم با این چرخش وارد پوزیشن بشیم و
تا تارگت سطح ولید بالاتر که مشاهده میکنید که یک حرکت به سمت بالا رو اینجا داشتیم. پس ما با ترین کانسل میتونیم چندین تاییدیه بگیریم: تاییدیه شکست از سطوح ولید و تاییدیه برگشت از سطوح ولید. اینجا رو اگه دوستان مشاهده کنن ما چندین تاییدیه داریم دیگه. خب عرض کردیم در جلسات گذشته کومه‌های جامونده رو داریم در کنار سطوح ولید، چرخش‌های همزمانی رو داریم در کنار سطوح ولید و حتی با چرخش تنکانسن ما میتونستیم اینجا وارد بشیم. در جلسه دوم ما به نقطه ورود اشاره کردیم و دو حالت کلی رو خدمت دوستان برای نقطه ورود عرض کردیم. گفتیم که ما وقتی که میخوایم وارد بشیم در تایم پایین، در ابتدا نگاه میکنیم به روند تایم بالامون. در صورتی که روند تایم بالا همجهت باشه با نقطه ورود ما در تایم پایین. نقطه ورود منظور اینجا جهت پوزیشن خرید یا فروشه. وقتی که نقطه ورود ما همجهت باشه با روند تایم بالای ما میتونیم با چرخش تنکانسن وارد معامله بشیم یا وارد پوزیشن بشیم. در حالت دوم گفتیم موقعی که نقطه ورود ما در تایم پایین همجهت نباشه با روند تایم بالای ما، اینجا دیگه مجاز نیستیم با چرخش تنکانسن وارد بشیم، باید صبر کنیم اسپن بی ما بچرخه. حالا چرخش اسپن بی هم دو حالت خدمت دوستان عرض کردیم: چرخش اسپن بی همزمانی با کی جنسن و چرخش اسپن بی با تأخیر نسبت به کی جنسن که ما میتونستیم در پول بکش اونجا وارد بشیم. که گفتیم که وقتی که اسپن بی ما میچرخه دو حالت داریم: یا همزمان با گیجن میچرخه که ما انتظار یک پول بک جزئی یا کندلی داریم، یا حتی شاید هم پول بک زده نشه و بره تارگت سطح ولید ما رو تاچ کنه، یا اسپن بی ما با تأخیر نسبت به گیجنسن ما بچرخه. ما اینجا دیگه انتظار یک پول بک داریم، حتی یک پول بک روندی، که وقتی پول بک ما روندی باشه دیگه اونجام باید با تایید چرخش تنکانسن وارد بشیم که میشه این حالت سوم تاییدیه با تنکانسن که اونم خدمت دوستان عرض میکنیم. اینجا اگه دقت کنید تو اینجا ما یه چرخش همزمانی داشتیم. چرخش همزمانی رو ما خدمت دوستان عرض کردیم در جلسه پنجم مفصل توضیح دادیم. گفتیم چرخش‌های همزمانی چرخش‌هایی هستن که اسپن بی و گیجنسن ما هایولوشون با هم زده میشه. در حقیقت هایولو 26 و 52 در چرخش همزمانی زده میشه و وقتی این چرخش همزمانی همراه باشه با رودکراسی که بین اسپن بی و گیجنسن تشکیل میشه، ما میتونیم یک حرکت با مومنتوم قوی رو داشته باشیم. اینجا ما رودکراسی نداشتیم ولی چون چرخش اون همزمانی بوده در کنارش هم تاییدی حتی کومه جامونده هم داشته باشیم اینجا داشتیم، مشاهده میکنید که یک حرکت با مومنتوم قوی داشتیم و حتی بدون پول بک رفته و تارگت سطح ولید بالاتر ما رو در تایم بالا تاچ کرده. خب اینجا ما چون در حقیقت نقطه ورود ما با روند تایم بالای ما در حقیقت ما تایم بالا هستیم، اگه بریم در تایم پایین بررسی کنیم مشاهده میکنیم که نقطه ورود ما خب همجهت میشه با این تایم بالای ما. تایم بالای ما الان مشخصه دیگه، روند صعودی هستش، ما اجزا بالای اپ هستن و کومه آیندهمون هم مشخصه. پس روند تایم بالای ما صعودی هستش و در تایم پایین با چرخش تنکانسن میتونستیم حتی وارد پوزیشن بشیم، در صورتی که در تایم بالا میتونستیم با این چرخش ها وارد پوزیشن بشیم چون چرخش همزمانی بوده که هم در تایم بالا اتفاق افتاده هم در تایم پایین. خب بریم مثال های دیگه ای از تاییدی های ورودمون با چرخش تنکانسن یا شکست های یا برگشت هایی که با تنکانسن انجام میشه رو خدمت دوستان بیان کنیم. خب اینجا دقت کنید دوستان، مثال خیلی خوبی هستش. کندل پرایسی ما رفته بالای سطح ولیدمون، حالا بعدش شادو شده، رفته بالای سطح ولیدمون ولی تنکانسن
این شکست رو که کندل رفته بالا سعید تایید نکرده. دقت کنید تنکانسن حرکت کندل رو برای ما تایید نکرده. تنکانسن اومده در حقیقت زیر سطح ولید ما چرخش داشته. خب ما نمیتونیم تا موقعی که تنکانسن همراه کندل از کردم به اینجا کندل رفته بالا ولی تنکانسن همراه کندل بالا نرفته، یعنی در حقیقت تنکانسن حرکت کندل ما رو تایید نکرده و اینجا اومده جلوترش زیر سطح ولید ما چرخیده. چرخش معتبری هم داشته مشخصه، چون اگه ما یه باکس اینجا بندازیم از نقطه‌ای که دقیقاً نقطه‌ای که چرخش داشته تنکانسن ما، یه باکس اگه ما 9 دوره رسم کنیم دیگه مشخصه که این حرکت به سمت پایین تنکانسن ما تو باکسمون مشخصه دیگه، در اثر زده شدن لوی 9 دوره بوده توسط این کندل. شما این باکس هم اگه به سمت جلو یک کندل هدایتش کنید، کندل بعدی در حقیقت لو از دست داده لو زده شده، لوی جابجا نشده که اصلا مشخصه دیگه. ما یک کندل بریم جلو مشخصه این هایه از دست داده نشده، این های بالا لو از زده شده، پس یک کندل رفتیم جلوتر این های تغییر نکردش، های همچنان های 9 دوره ما باقی موندش و لوی 9 دوره ما زده شد. پس این چرخش به سمت پایین تنکانسن یه چرخش چی بود؟ چرخش معتبر بود. اینجا نکنید به سمت پایین چرخیده تنکانسن ما در اثر زده. گفتم وقتی که باکس رو از نقطه‌ای که چرخش انجام میشه تو تنکانسن یا اسپن بی فرقی نداره، وقتی که چرخش انجام میشه ما باکسمون رو میکشیم و به کندل بعد دقت میکنیم ببینیم این حرکتش که چرخش داشته به سمت بالا یا پایین در اثر زده شدن های و لو بوده یا از دست دادن های لو. اینجا مشخصه چشمی بررسی کنیم مشخصه لو رو اومده زده. یک کندل هم اگه بریم جلو بازم مشخصه های تغییر نکرده و لو 9 دور اینجا شکسته شده، پس این چرخش ما معتبره. ما اینجا دیگه مجاز نیستیم وارد با این کندل فیک پرایسی وارد پوزیشن بشیم. چرا؟ چون تنکانسن ما حرکت کندل رو تایید نکرده و زیر سطح چرخیده. حالا اینجا در صورتی که تنکانسن ما همراه کندل می اومد، یعنی با این کندل می اومد اینجا و می اومد با همراه کندل یک های 9 دوره می زد، یعنی قبلش تنکانسن همراه کندل اینجا اگه بخوایم دقیق بگیم به این صورت میشه. اینجا همراه کندل تنکانسن می اومد اینجا یک های 9 دوره میزد، این تنکانسن هم باش حرکت میکرد دیگه. این شکست برای ما تایید بود چون حرکت به سمت بالای تنکانسن همراه بود با زده شدن های 9 دوره. ولی اینجا دقت کنید کندل اومده بالا ولی تنکانسن حرکت نکرده، حرکت کندل رو تایید نکرده، حتی فلت هم شده. پس ما مجاز نیستیم اینجا بدون تایید شکست سطوح ولید با تنکانسن وارد پوزیشن بشیم. بخواید دید پرایسی داشته باشید خیلی هیجانی با این کندل که زده میشه صبرم نمیکنن کندل کلوز بشه وارد پوزیشن میشن. حتی ممکنه کندل بره این بالا یه بادی کلوز کنه ولی بعدش تنکانسن چون حرکت رو تایید نمیکنه باز دوباره مجدد شاید برگشت باشیم. اینجاست که اهمیت شکست ها و برگشت ها از سطوح ولید با تنکانسن برای ما بیشتر مشخص میشه. خب بریم مثال های دیگه خدمت دوستان پیدا کنیم که این بحث شکست ها از سطوح ولید یا برگشت های تنکانسن از سطوح ولید با تاییدیه تنکانسن واضح‌تر و مشخص‌تر بشه در حقیقت. خب بریم در گذشته چارت موارد بهتری پیدا کنیم. خب اینجا فکر کنم یک مثال خیلی خوبی داریم. حالا چون ما در تایم بالا هستیم یه مقداری
چرخش های ما معتبرتر هستش، چون عرض کردم هر چقدر ما تایممون بالاتر میره تو سیستم ایچیموکو، چرخش های اجزا معتبرتر میشن. وقتی هر چقدر ما تایممون پایین تر میشه، اون چرخش های فیک یا نامعتبرم بیشتر میشن. خب اینجا اگه دقت کنید تو این حرکت اول دوستان، تو این حرکت اول که تنکانسن اومده رفته اینجا بالای سطح ولید ما، تو این قسمت حالا کوچیک‌ترش کنیم که مشخص بشه، تو این قسمت که تنکانسن رفته بالای سطح ولید ما، این حرکت اولیه یک حرکت معتبری نیست. چرا؟ چون وقتی به سمت بالا حرکت کرد تنکانسن نیومده های 9 دوره رو بشکنه. شما اگه یک باکسی دقیقا از این نقطه‌ای که تنکانسن اومده بالای سطح ولید یک باکس 9 دوره‌ای رسم کنید به این صورت، خب مشاهده میکنید دیگه این حرکت به سمت بالای تنکانسن ما در اثر از دست دادن لو بوده، نه زده شدن های 9 دوره. پس این حرکت که به سمت بالا رفته و یک هشتی برای ما درست کرده و برگشته، این حرکت یک شکست معتبری نیست. چرا؟ چون اومده لوی 9 دوره از دست داده شده و های 9 دوره توسط تنکانسن شکسته نشده. پس ما نمیتونیم این شکست رو به عنوان شکست معتبر تنکانسن از سطح ولی در نظر بگیریم. علتش هم خدمت دوستان عرض کردیم. خب میریم جلوتر بررسی میکنیم، ببینیم این هشتی هم که زده به سمت پایین به چه صورت بوده. خب وقتی که این شکست معتبر نباشه، برگشتش هم نمیتونه برای ما معتبر باشه. مثل این که میمونه که دقیقاً اومده بیاد زیر سطح ولید برای ما بچرخه. به این وقتی که شکست ما معتبر نباشه، خب برگشتش هم نمیتونه معتبر باشه. مثل این که دقیقاً تنکانسن ما بیاد اینطوری زیر سطح ولید بچرخه بره به سمت پایین. این با این حالت زیاد فرقی نمیکنه با این حالتی که میاد و یک هفتی هشتی میزنه و چرخشش معتبر نیست. این فرقی برای ما نمیکنه. عرض کردم شکستی برای ما معتبره که تنکانسن بیاد و همراه کندل هایولو 9 دوره بزنه. اون شکست برای ما یه شکست معتبر حساب میشه. خب در ادامه اینجا روی چارت مشاهده میکنید دیگه، اینجا در ادامه اینجا که تنکانسن به سمت بالا حرکت میکنه، اینجا دیگه شکست برای ما معتبر میشه. نکنید اگر یک باکس 9 دوره ای ما بکشیم اینجا، باکس 9 دوره، مشاهده میکنید که این حرکت به سمت بالای تنکانسن درسته همزمان بوده، یعنی هم های 9 دوره زده شده، هم لوی 9 دوره از دست داده شده، ولی وقتی که اختلاف اینا رو حساب میکنیم میبینیم سمت زده شدن های 9 دوره سنگین تره، یعنی بزرگتره. پس مبنای ما اون قسمتی میزنیم وقتی همزمان های 9 دوره زده میشه و لوی 9 دوره هم از دست داده میشه، بعد اختلاف این دوتا رو حساب کنیم ببینیم کدوم طرف وزنه سنگین تره. خب اینجا اگه مشاهده کنید مشخصه که های 9 دوره وقتی زده میشه، این حرکت به سمت بالای تنکانسن بیشتر در اثر زده شدن های 9 دوره بوده. نگاه کنید تا شد اون تا کجا آمده و اینجا اگه بخوایم بررسی کنیم اینقدر ما در حقیقت کندل بعدی میاد رو اینجا قرار میگیره لوح ما. پس این حرکت به سمت بالای تنکانسن بیشتر در اثر چی بوده؟ در اثر زده شدن های 9 دوره بوده. پس این چرخش برای ما معتبر میشه، چون وقتی همزمان های زده میشه و لو دست داده میشه، بعد بیایم اختلاف این دوتا رو حساب کنیم. وقتی که اختلافش قابل توجه باشه که اینجا هستش دیگه، بیشتر به سمت زده شدن های 9 دوره بوده، پس این چرخش برای ما معتبر میشه. شما اگه بیام این باکسمون هم یک کندل بفرستیم به سمت جلو، مشخصه دیگه اینجا میشه لوی ما، اینجا این قسمت، و حرکت به سمت بالای ما بیشتر در اثر زده شدن های بوده. پس این حرکت به سمت بالای تنکانسن از این فلتی که اینجا ما کشیدیم یک حرکت
معتبر هستش و میتونیم بگیم یک شکست معتبر انجام شده از سطح ولید ما. میتونیم اینو اولین شکست حالا معتبر تنکانسن از سطح ولید در نظر بگیریم. خب بعدش اومده و مجددا به سمت پایین حرکت کرده. این به سمت پایین هم که حرکت کرده باز شکست معتبر بوده. اینجا اگه دقت کنید باز مجدد تنکانسن اومده و این حرکت به سمت پایین تنکانسن کاملا مشخصه در اثر شکست باکس 9 دوره ما بوده. اینجا باکس 9 دوره ما با این حرکت، با این کندل قوی که اصلا همزمان شده دیگه، این لو 9 دوره ما شکسته، باهاش لو 26 دوره ما شکسته شده. خب اینجام شکست دوم معتبره از سطح ولید برای ما. شکست دوم معتبره. دو بار این سطح ولید توسط تنکانسن شکست معتبر شد. پس این سطح ولید دیگه اون اعتبار گذشته رو برای ما نداره. چرا؟ چون دو بار توسط سطح ولید شکسته شده. عرض کردیم بار اول که سطح ولید توسط تنکانسن شکسته میشه، شکست معتبر، نصف اعتبارش دست میده و بر شکست دوم معتبری که انجام میشه کلا اون اعتبارش مصرف میشه و میتونه در برخوردهای بعدی ما حتی کندلیش واکنشی نسبت به اون سطح ولید نداشته باشه. خب بریم مثالهای دیگر رو از این دست بررسی کنیم و بریم به سمت برگشت های تنکانسن از سطح ولید. یعنی برگشت هایی که ما توسط تنکانسن از سطح ولید گرفته میشه برای تاییدیه برگشتی که از سطوح ولید برای ما. خب این یک برگشت خیلی خوبی بود که با دوستان بررسیش کردیم. اینجا ما یه برگشت خیلی خوبی داشتیم، برگشتی که تنکانسن از سطح ولید برای ما داشتش. اینجا خب برگشتی که تنکانسن از سطح ولید داشته و با یک ریسک به ریوارد خیلی قابل قبول ما میتونستیم وارد پوزیشن بشیم. خب دنبال مثال های خیلی بهتری میگردم که کندل ما حتی شکست رو انجام داده باشه از سطح ولید و خب بریم در تایم 1 ساعته این موارد خیلی بیشتر مشخص هستش. خب اینجا تو تایم 1 ساعته ما شکست ها و برگشت ها رو خیلی بیشتر میتونیم نسبت به تایم 4 ساعته، این مثال های خیلی بیشتری داره از برگشت هایی که ما میتونیم داشته باشیم. خب دوستان دقت کنید، اینجا مثال خیلی خوبی که اینجا داریم، ما این سطح ولیدمون در تایم 1 ساعته رو مشخص کردیم. چطور مشخص کردیم؟ خب در جلسه قبل اول ما مفصل توضیح دادیم دیگه پیدا کردن سطوح ولید. خب جایی که اسمن بی ما میاد میچرخه و ما یک های 52 رو بالاتری میزنیم، ما باکسمون رو میکشیم. اینجا یک های 52 دوره زده میشه، باکسمون رو میکشیم. اینجا مشاهده میکنید دیگه این های توسط این کندل های 52 دوره زده شده. عرض کردیم وقتی که اسپن بی ما میچرخه همزمان کندل میاد های و لو میزنه که اینجا های 52 دوره باکسمون زده، تو همون باکس لو 52 دوره ما میشه لو ولید که ما اومدیم اینجا رو مشخص کردیم. حالا جلوتر هم که بریم باز همچنان اینجا ما لومون، این لو همچنان برای ما معتبره و حتی دیگه اینجا دیگه تا اینجا حتی اگه بیایم بازم این لو برای ما معتبره، در صورتی که اینجا دیگه های نسبت به این زده نشده ولی خب این لو معتبره. خب این لو برای ما معتبر شد. خب مشاهده میکنید دیگه بعدش نگاه کنید واکنش ها رو فقط به این سطح ولید مشاهده کنید. چه واکنش های دقیق و نقطه‌ای بوده دوستان. نگاه کنید اینجا کندل اومده به سطح اصلا نقطه‌ای شادو زده، دوباره اومده شادو زده،
باز شادو زده کندل تنکانسن بالای سطح ولید ما چرخیده. ما اینجا میتونستیم با چرخش تنکانسن وارد بشیم تا تارگت سطح ولید بالاتر که میشه اینجا. یعنی این حالت توی حالت رنج یا سایدوی هم ما میتونستیم نوسانهای خودمون رو بگیریم با این استراتژی و با این برگشت ها. ما سطح ولیدمون اینجا مشخص شد، اینجا ما سطح ولیدمون رو مشخص کردیم، این شد یه لو ولید برای ما، یه لو ولید شد. خب این لو ولید رو مشاهده کنید دیگه. بعدش نگاه کنید اومده کندل شادو زده، جلوتر رفته شادو زده، ولی تنکانسن بالای سطح چی داشته؟ چرخش داشته و برگشت داشته. خب ما با این برگشت تنکانسن، یعنی وقتی که چرخیده و یک های 9 دور بالاتری زده، ما میتونستیم وارد پوزیشن بشیم تا تارگت سطح ولید بعدیمون که میشد اینجا به همین صورت مشاهده میکنید. باز تنکانسن اومده زیر سطح کندل رفته، شادو زده به سطح ولیدمون، تنکانسن زیر سطح ولید چرخیده، باز اینجا میتونستید وارد پوزیشن بشید، دوباره بیاید تا این تارگت سطح ولید پایینتر. یعنی در حالت رنج راحت میتونید با این استراتژی سطوح ولید حتی نوسان‌های هم شما بگیرید. درسته اینجا حالا ما یک ریز روندهایی داریم یا لگایی داریم ما اینجا، ولی خب میتونستید با این استراتژی این روندها یا ریز روندها ما اینجا بگیریم. خب این مثال خیلی خوبی بود از برگشت تنکانسن از سطوح ولید. نگاه کنید چه واکنش‌هایی ما داشتیم. این سطح 50 650 ما خیلی واکنش‌های خیلی خوبی داشته، یعنی اینقدر معتبر بوده این سطح ولید ما، گرچه در تایم پایین و یک ساعت هم بوده ولی اعتبار خیلی بالایی داشته که تا الان هم این سطح ولید شکسته نشده. الان که اینجا لایو چارت هستیم، چارت بیت کوین هستیم، هنوز توسط تنکانسن این سطح شکسته نشده. اگر این سطح توسط تنکانسن شکسته بشه، به چه صورت؟ تنکانسن ما بیاد اینجا همراه کندل بیاد یه لو 9 دوره بزنه. لو 9 دوره اینجا میشه دیگه. در حال حاضر اگه باکسمون از این لایو بکشیم اینجا لایومونه دیگه. لو 9 دوره ما دقیقا این کندل، این شادو اینجا میشه. تنکانسن بیاد همراه کندل به این صورت یک لو 9 دوره بزنه، یعنی بیاد زیر این شادو، این شکست برای ما معتبر میشه. خب در ادامه چه تارگتی برای ما فعال میشه اینجا؟ تارگت سطح ولید چی؟ پایینتر برای ما فعال میشه. تارگت سطح ولید پایینتر برای ما چی میشه؟ این سطح ولیدی که این پایین هستش، یعنی سطح ولید بعدی برای ما فعال میشه. خب این سطح ولید بعدی فرقی نداره، میتونه سطح ولید تایم بالا باشه یا تایم پایین، هیچ فرقی نداره. مهم اینه که وقتی که ما تایید شکست گرفتیم از سطح ولیدی، تارگت بعدی یا تیپی بعدی ما میشه سطح ولید بعدی. حالا این سطح ولید بعدی عرض کردم میتونه سطح ولید تایم بالا باشه یا پایین. این که صرفا بگیم ما در تایم بالا فقط وقتی که شکست انجام میشه باید سطح ولید تایم بالا رو در نظر بگیریم یا پایین، هم نه، اینطوری نیستش. شما وقتی سطح ولیدی شکسته میشه، تارگت اول شما میشه سطح ولید بعدی که میتونه تایم پایین باشه یا بالا باشه. خب اینجا بین این دو تا سطح ولیدی نداریم حتی تایم پایین، و مستقیم تارگت بعدی ما میشه سطح ولید تایم بالا که میشه 49. یعنی اگه شکسته بشه توسط تنکانسن این سطح، بیاد یه لو 9 دوره بزنه همراه کندل، تاییدیه بزنه، در پول بک حتی فرصت پول بک هم داده میشه، بعضی موقع میاد پول بک میده، تنکانسن اینطوری پول بک میزنه، در پول بکش هم میتونید وارد بشید تا تارگت سطح ولید پایینتر و یک در حقیقت پوزیشن با ریسک به ریوارد خیلی خوبی در صورت شکست به شما میده. خب اینجا شما میاید حد ضررتون رو کجا میذارید؟ بالای این سطح ولید در نظر میگیرید. حد ضرر شما میشه بالای، بعد از اینکه پول بک زد تاییدیه داد، حد ضرر شما میشه بالای این سطح ولید و حد تیپی شما یا تارگت شما میشه سطح ولید پایینتر. مشاهده میکنید دیگه، یک ریسک به ریوارد و خیلی عالی به شما اینجا میده. خب
مثال خیلی خوبی بود که تو تایم 1 ساعته بودش که من قبلا اینو در نظر داشتم که اومدم خدمت دوستان بگم که این مورد خیلی خوبیه و چون تو لایو مارکت هم هستش مثال خیلی خوبی بود. خب بریم موردهای دیگر رو خدمت دوستان اشاره کنیم. خب اینجا نگاه کنید بچه‌ها، ما یه سطح ولید داشتیم اینجا از گذشته، این سطح ولید تایم 1 ساعته بوده. از کجا به دستش آوردم؟ اینجا که اومده این برای ما اینجا لو زده شده، این قسمت دیگه، این لومون که اینجا در حقیقت اینجا میشه لومون، این لومون که اینجا زده شده، ما یه باکسی انداختیم اینجا، لومون اینجا زده میشه دیگه. دقیقا لومون با این کندل که زده میشه، این لومون اینجا زده شده. خب تو همون باکسمون عرض کردیم وقتی که باکسمون رو میندازیم لو 52 دوره زده میشه، تو همون باکس هایمون میشه ولید. خب ما این سطح ولید رو اینجا به دستش آوردیم. خب مشاهده میکنید بعد خب کندل اومده به این سطح ولید یه واکنش خیلی خوبی داشته. حالا میخوام مثال بزنم که اینجا که بیت کوین اومد و سطح 53 رو برای ما رد کرد، ما اینجا چون یه سطح ولید داشتیم اجازه نداشتیم با این کندل وارد بشیم. چرا؟ چون تنکانسن هنوز شکست این سطح ولید رو تایید نکرده بود که ما بریم تارگت سطح ولید بعدی برای ما که 37 53 700 800 است برای ما فعال بشه این تارگت. چرا؟ چون تنکانسن حرکت کندل رو تایید نکرده. کندل اومده، درسته اومده حتی به سطح ولید ما پول بک هم زده، یعنی یه برگشت داشته، ولی بازم تنکانسن این حرکت تایید نکرده. یعنی حتی که کندل هم میرفت بالا، اینجا میرفت بالاتر حتی یه بادی هم اینجا میبستش، ولی تنکانسن این حرکت رو تایید نمیکرد، بازم مجاز نبودیم وارد پوزیشن خرید بشیم. میخوام بهتون بگم چقدر این حرکت های تنکانسن چه در شکست چه در برگشت از سطوح ولید میتونه خیلی از حرکت های فیک پرایسی، کندل پرایسی برای ما فیلتر کنه. خب اومد واکنششون داد به این سطح ولیدمون به چه زیبایی، یعنی ما این سطح ولید رو اینجا به دست آوردیم، به چه زیبایی نکنین اومد واکنش نشون داد به این سطح ولید. میخوام خدمتتون عرض کنم سطوح ولید، وقتی ما این سطوح ولید رو با چرخش اسپن بی و زده شدن های لو 50 دوره به دست میاریم، چقدر میتونیم برخوردهای نقطه‌ای و دقیق داشته باشیم. چرا من نیومدم با های لو 26 دوره این کارو کنم؟ چون اسپن بی ما که مبنای چرخه های ما در ایچیموکو هستش، وقتی که ما میایم با چرخش های اسپن بی و زده شدن های لو 52 دوره سطوح ولیدمون رو مشخص میکنیم، بعد که میایم واکنش قیمت و نسبت به این سطوح بررسی میکنیم، میبینیم چقدر برخوردها دقیق و نقطه‌ای هستش. این بحثی بود که به شخصه تو چندین سال که با سیستم استراتژی با این سیستم ایچیموکو و این استراتژی در حقیقت کار کردن، به این نتیجه رسیدم که وقتی سطوح ولید با چرخش اسپن بی وزشون هایلو 50 به دست میاد، خیلی میتونه این برخوردهای کندل به این سطوح دقیق باشه، بعضی جا در حد نقطه‌ای برخوردها. اینجا مشاهده کردید دیگه، ما سطوح ولیدمون رو که اینجا مشخص کردیم این پایین، به این برخوردها نگاه کنید دوستان. مثلا بحث این نیستش که ما بیایم تمجید و تعریف کنیم بگیم این بحث واقعیتی که روی چارت شاید مشاهده میکنید دیگه. ما الان با هر سبکی بخوایم کار کنیم، اولین کاری که روی چارت میخواد شما انجام بدید پیدا کردن سطوح. حالا تو پرایس میگیم سطوح عرضه تقاضا، حالا تو سبکای دیگه اسمای خاصی خوش داره، تو ایچیموکو میگیم سطوح معتبر. این برای ما خیلی مهمه اون سطوح معتبر باشه، یعنی وقتی قیمت میاد بهش برخورد میکنه واکنش نشون بده. حالا شکست از سطوح معتبر با چی تایید گرفته میشه؟ با تنکانسن. یعنی تا موقعی که تنکانسن ما شکست انجام نده از سطح، اون شکست برای ما معتبر نیست با کندل. حالا کندل میخواد بره بالاش،
شادو بزنه، بادی بزنه، ولی تا موقعی که تنکانسن تایید نکنه شکست سطوح ولید و اون شکست برای ما معتبر نیست. اینجا مشاهده میکنید دیگه. خیلی دوستان شاید اینجا اومدن و هیجانی با این کندل وارد پوزیشن شدن، در صورتی که تاییدیه ما نگرفتیم. اینجا سطح ولید داشتیم، تنکانسن اونم زیر سطح ولید چرخیده، اینجا ورود نداره دیگه. بعدش که مشاهده میکنید به چه صورت. خب دو حالت رو ما بررسی کردیم دوستان. یکی حالت شکست سطوح ولید با تنکانسن که دوستان چندین مثال عرض شد، و حالت بعدی حالت برگشت تنکانسن از سطوح ولید که ما تاییدیه میگرفتیم دیگه. عرض کردیم موقعی که نقطه ورود ما در تایم پایین با روند تایم بالای ما هم جهت بود، ما مجاز بودیم با چرخش تنکانسن وارد پوزیشن بشیم از سطوح ولید. اینجا چرخش های تنکانسن زیر سطوح ولید یا بالای سطوح ولید با چرخش معتبر تنکانسن و زده شدن هایولو 9 دوره هستش که میتونیم با این چرخش وارد پوزیشن بشیم. خب الان اینجا ما اگه سطح ولیدمون رو اینجا در نظر بگیریم، تنکانسن ما اومده چرخیده، یه چرخش همزمانی هم داشتیم در حقیقت دیگه، اینقدر روند شارت بوده که همزمان اومده لو 9 دوره و 26 دوره و 52 دوره با هم زده. خب اینجا ما یه چرخش همزمانی داشتیم. خب اینجا خیلی دوستان میگن ما خب چون یک حرکت شارپ بوده ما سختمونه وارد بشیم. منم میگم درسته، ما اینجا یک حرکت شارپ داشتیم، نگاه دوستان، یه چرخش همزمانی داشتیم در حقیقت، اومده همزمان لو 9 دوره و 26 دوره و 5 دوره با هم زده شده. خب آیا مجاز بودیم اینجا وارد بشیم؟ حالا اینجا باید صبر کنید ببین ما تارگت ما اگه اینجا وارد میشدیم تیپی ما میشدیم پایین تر دیگه، درسته؟ سطح بعدی. خب به هر دلیلی ما اینجا ورود نکردیم یا ورود اونم حتی مناسب نبوده یا یک حرکت شارپی داشتیم نتونستیم وارد بشیم. خب مشکلی نداره، شما اجازه بده بعدش ما پول بک داریم. درسته حرکت همزمانی بوده ولی بعد از چرخش‌های همزمانی ما میتونیم پول بک هم داشته باشیم. این نیست که حتما بره مستقیم تیپیو بزنه، تازه میتونه بیاد تیپیو بزنه دوباره برگرده بره بالا پول بک بده تایید ورود بده دوباره بیاد تیپی ما رو بزنه. این حرکات خیلی اتفاق میفته روی چارت. خب اینجا مشاهده میکنید بعدش که این چرخش اسپن بیو داشتیم، اینجا چرا ما مجاز نبودیم با چرخش تنکانسن وارد بشیم؟ چون اینجا تایم 1 ساعته هستیم، وقتی میریم تایم 4 ساعته رو بررسی میکنیم روندمون صعودیه، اجازه نداریم در وقتی تایم بالامون روندمون صعودیه با چرخش تنکانسن وارد بشیم. بعد صبر کنیم چی؟ اسپن بی ما به چرخه. خب اینجا اسپن بی ما چرخیده، همزمانی بوده با کی جنسن چرخشش، فرصت ورود به ما نداده، مشکل نداره، صبر میکنیم در پول بک. پول بک کجا میتونه باشه؟ پول بک میتونه به کی جنسن، اسپن بی یا حتی سطح ولید که ازش چرخش انجام شده بره پول بک به اون بزنه. خب اینجا اومده پول بک زده، پول بک اونم روندی بوده. خب تو این پول بک روندی با چه تاییدیه بعد وارد بشیم؟ با چرخش تنکانسن. اینجا مشاهده میکنید دیگه پول بک روندی بوده، یعنی رفته یک کراس تشکیل داده، یک روند درست کرده. اینجا دیگه در برگشت با چرخش تنکانسن مجازیم وارد بشیم. چرا اینجا مجازیم؟ چون چرخش اسمن بی رو دیگه اینجا داشتیم، یعنی این ادامه ورود ما به سمت پایین در تاییدیه پول بک چرخش اسپن بی بوده. اسپن بی ما یه بار چرخیده به سمت پایین، ما در پول بکش میخوایم وارد بشیم دیگه. در پول بکش چون روندی بوده اینجا مجازیم با چرخش تنکانسن وارد بشیم. خب اینجا با چرخش تنکانسن باکس تو بندازی اینجا با این کندل وارد میشدی و تیپی شما کجا میشد؟ تیپی شما میشه این سطح ولید پایینتر. به زیبایی اومده سطح ولید پایینتر برای شما زده. شما اگه اینجا با چرخش تنکانسن وارد میشدید این نقطه، ما اگه بیام یک باکس 9 دوره اینجا بکشم کاملا مشخصه دیگه، اینجا باکس 9 دوره ما میشه. خب تو این کندل وارد میشدید، تاییدیه دادید دیگه، چرخشتون معتبر میشد دیگه. تو این کندل دیگه چرخش شما معتبر میشد، وارد میشدید. حد ضرر رو کجا میذاشتید؟ حد ضرر میذاشتید بالای این سطح ولید در نظر میگرفتید، این حد ضرر شما. حد سود شما هم که میشد این تارگت سطح ولید پایین‌تر. با یک ریسک به ریوارد قابل قبول میتونستید این
روند رو به زیبایی بگیرید. از ابتدای روندم تقریبا وارد می شدیم. ببین دوستان، این که ما صرفا بگیم ما نوک روند وارد بشیم، این طرز تفکر نداشته باشید. 10% اول روند برای تریدر نیستش، برای بازارگردانه. شما وقتی که 10% اول روند رو تاییدیه میگیرید، حالا اینجا ما با چرخش‌های تنکانسن وارد میشیم، ورودتون کم ریسک میشه. بهتر از اینه که شما بیایید نوک این شادو وارد بشید و هیچی مشخص نباشه، تاییدیه نگرفته باشید و ممکنه برگرده اصلا روند مخالف پوزیشن شما بشه. پس ما اگه 10% روند هم از دست بدیم و با حالت کم ریسک وارد بشیم، خیلی بهتره که اشتباه وارد بشیم و 90% روند بریم تو ضرر. نه، همیشه در جریان داشته باشید. صرفا با این شادو ما نمیتونیم وارد بشیم از اول روند. این برای ما تریدر نیستش. ما تریدر باید اون 10% رو تاییدیه بگیریم که کم ریسک بخوایم وارد بشیم. اگه میخواید کم ریسک وارد بشید و اون 10% رو تاییدیه بگیرید. این 10% اول روند رو که تاییدیه گرفتید، میتونید 50-60% روند رو راحت بگیرید. یه روندم شما 50% هم اگه بتونید بگیرید، یه تریدر خیلی موفقی هستید. سعی نکنید کل روند رو بگیرید. 50% هم به نظر من کافیه. ما اینجا اگه با این چرخش تنکانسن هم وارد میشدیم، مشاهده کنید تا اینجا دیگه ما انتهای روند رو گرفته بودیم. دوبار اومده شادو زده، یه بار اینجا شادو زده، یه بار اینجا. یعنی مثلا 80% من فکر کنم یا 70% روند رو ما اینجا گرفتیم. نسبت به این اول اگه حساب کنیم ابتدای روند رو اینجا در نظر بگیریم تا این انتهای روند رو ما اینجا وارد میشدیم، حدوداً 70% روند و خیلی هم عالیه. یک ترید خیلی عالی با وین ریت خیلی عالی. شما حد ضرر رو بالای این سطح ولید در نظر میگیریم، تیپی اون همین پایین، با یه وین ریت خیلی عالی میتونیم وارد این پوزیشن بشیم. خب این هم حالت سوم شد دوستان. پس ما 3 حالت مختلف اومدیم بررسی کردیم. حالت اول شکست تنکانسن از سطح ولید که عرض کردیم خدمت، این حالت اولی که میتونیم با تنکانسن تاییدیه بگیریم. شکستی با تنکانسن از سطح ولید معتبر هستش که بیاد های و لو همراه کندل بیاد های لو بزنه. اگه کندل بره بالا ولی تنکانسن اون حرکت کندل تایید نکنه، زیر سطح ولید بچرخه یا فلت بشه، اون شکست برای معتبر نیست چون حرکت کندل رو تایید نکرده. حالت دوم اومدیم برگشت هایی که تنکانسن از سطح ولید میده و ما با این برگشت ها میتونیم نقطه ورود بگیریم و بررسی کردیم. گفتیم وقتی که تنکانسن بالا یا زیر سطح ولیدی بچرخه و یک های و لو 9 دوره بزنه و نقطه ورود ما همجهت باشه با روند تایم بالا، مهمه نقطه ورود ما همجهت باشه با روند تایم بالا، ما مجازیم با چرخش تنکانسن وارد بشیم از بالا یا زیر سطوح ولید. و حالت سوم گفتیم که موقعی که اسپن بی ما میچرخه، ما در پول بک های اسپن بی، بعضی پول بک هاش که روندی هستش اینجا توضیح هم داریم، میتونیم با چرخش تنکانسن وارد پوزیشن بشیم. اینجا چون روند تایم بالای ما صعودی بوده، ما اجازه نداریم با چرخش این تنکانسن وارد بشیم دیگه. ما اینو مفصل توضیح دادیم خدمت دوستان. گفتیم ما 2 حالت نقطه ورود داریم. حالت کلی، یه حالت که نقطه ورود ما همجهت باشه با روند تایم بالا که ما مجازیم با چرخش تنکانسن وارد بشیم، و حالت دوم که نقطه ورود ما همجهت نباشه با روند تایم بالا، ما همجهت نباشه. اینجا ما مجاز نیستیم با چرخش تنکانسن وارد بشیم، باید صبر کنیم اسپن بی بچرخه، در پول بکش میتونیم وارد بشیم. حالا عرض کردیم چرخش اسپن بی هم 2 حالت کلی داره، همزمان با اسپن بی با چرخش کیجن یا با تأخیره. حالا در 2 حالت ما پول بک رو معمولا داریم، ولی حالتی که با تأخیره پول بکش میتونه روندی باشه. اینجا درسته که تأخیر نداشته ولی اومده پول بک روندی هم زده. این نیست که بگیم قطعا 100% پول بک زده میشه یا نمیشه، ولی معمولا وقتی اسپن بی میچرخه ما پول بک رو بعدش داریم. حالا اینجا اومده پول بک زده، پول بکش هم چی بوده؟ روندی بوده، یعنی کراس شده، بعد تنکانسن ما رفته بالا چرخیده. خب اینجا در پول بکش کجا مجازیم وارد بشیم؟ چون روندی بوده پول بک ما، با چرخش تنکانسن یعنی زده شدن لو نوتون میتونیم وارد بشیم. این هم حالت سوم بود از تاییدی های ورود با تنکانسن که میشه
حالت سوم بهش میتونیم بگیم تاییدیه پولبک تنکانسن یا تاییدیه پولبک با چرخش تنکانسن میتونیم بگیم. پس 3 تا کاربرد مهم و اساسی تنکانسن در نقطه ورود و شکست سطوح ولید رو این جلسه بررسی کردیم که خیلی هم مهم است دوستان. حتما این جلسه رو، این چرخش های تنکانسن و این شکست های تنکانسن از سطوح ولید و این برگشت هایی که تنکانسن انجام میده از سطوح ولید حتما تمرین تکرار داشته باشید، چون با تمرین تکرار هستش که میتونید بیشتر مسلط بشید به این استراتژی و در حقیقت دقت نقطه ورودتون رو بالاتر ببرید. خب امیدوارم این جلسه برای دوستان مفید باشه و انشالله در جلسات آینده سعی میکنیم نکات تکمیلی تر و جزئیات بیشتری به این استراتژی اضافه کنیم. دوستانو تا جلسه بعد به خدای بزرگ میسپارم.